علی باز جانه ما قشلاق شما را همون دهی سنجیتی که دوست میدارم داخل دارم تست برم بیام همونجا لیکن همین آخی همون دهی شما رفتند همین بالای ماسقتی بگذاری که همین میخواستی نمیخواستی اول یک آبازی میکردی بعد درونی ده میدروندی همین خیلی بود چون؟ چون که اون ماست ویرانه بود دیلت هوا میگریفت درونی کنار میغلطیدی نکنه اخیران با رفتم که یک ماست اواری خوشو شده ریمون شده فهمیدم که همین محصولی دست خدمتی اهل ده و خصوصا بچه های رسیه بده زور هم ماست خوشو شدگی با حالی نکه با شما حالی ما باور دارم که با همین شما راحت را مصلحت میکنین نکه علی باز جان ما شما رو درسیم ما شما تمام همه غریب بچه ها را یک چی میگم یکی نه همین که ملدش به وطن نیست غریبی که کند یادی وطن انا در وطن بوده به یادی وطن به وطن است